خانم ها، آقایان، بینندگان گرامی، پنجمین برنامه مهبانگ رو پیشکشتون میکنم. همونطور که میدونید برنامه مهبانگ برنامه است علمی در جهت دانشگستری و خردورزی. در برنامه‌های پیشین به همراهی دوست و همکار گرامی آقای دکتر امیر کلینی با پروژه تاریخ بزرگ، البته تاریخ بزرگ برای ایرانیان، شما رو با این پروژه و هدف حداقل 6 ماه تا 1 ساله آینده مهبانگ آشنا کرد. در هفته‌های گذشته ما تلاش کردیم که بگیم که در این 8 دوره دگرگونش و تحول، 8 آستانه و سرآغاز تغییرات در عالم ما دچار چه دگرگونی ها و تحولی شده. در این مسیر ما به طور همزمان به همراه دکتر کلینی سعی می‌کنیم هم نگاهی به نقطه آغازین به رو به جلو داشته باشیم و هم نگاهی داشته باشیم به آغاز حیات و زندگی بر روی زمین. در هفته گذشته همونطور که می‌دونید بنا به دلایل متعدد 2 برنامه متوالی سلسله‌وار از دکتر امیر کلینی خدمتتون پیشکش شد. در این برنامه من سعی می‌کنم که پیگیری کنم مطلب علمی رو که در 2 هفته پیش آغاز کرده بودم. نگاه ما نسبت به عالم، تفاوت عالم قابل مشاهده و عالم هستی رو در برنامه سوم در موردش صحبت کردیم. من تلاش کردم که مروری داشته باشم بر آن چیزی که ما امروز به آن کیهانشناسی مدرن میگیم. کیهانشناسی مدرن که در واقع سرآغاز او به کار بسیار مهم و انقلابی آلبرت اینشتین برمیگشت. 2 هفته پیش برای شما توضیح دادم که چگونه دیدگاه ما، بینش ما نسبت به مسئله ثقل یا گرانش تغییر کرد. چگونه ما توانستیم دیدگاه نیوتنی رو با دیدگاه اینشتینی عوض کنیم. در دیدگاه نیوتن هر موقع که 2 جرم در کنار همدیگه قرار بگیرن قاعدتاً باید همدیگه رو از طریق نیروی ثقلی یا گرانشی جذب بکنن. این نخستین بار بود که توسط انسان وحدتی بین قوانین طبیعت بر روی زمین و قوانین طبیعت بر روی آسمان به وجود میاد. اما پس از این وحدت حدود 250 سال هیچ کس در مورد ماهیت این نیرو صحبتی نکرد. بالاخره این اینشتین بود که متوجه شد ماهیت این نیرو در واقع چیزی جز انحنای هندسی فضا نیست. مثالی که 2 هفته پیش زدم رو 2 مرتبه تکرار میکنم. اگر شما پارچه ای رو در نظر بگیرید که در اون جسم سنگینی رو بندازیم، مثلا یک توپ بسیار سنگین رو، گذاشتن توپ بر روی صفحه پارچه باعث خواهد شد که این پارچه در محل حضور این توپ خمیدگی پیدا بکنه. این خمیدگی شبیه اتفاقی است که اجرام آسمانی با تار و پود فضا در عالم ما انجام میدن. بنابراین برعکس آن چیزی که ما میپنداشتیم، در واقع نیروی گرانش یا ثقلی وجود نداره. این یک نیروی تصوری است که ما به این ترتیب اون رو متصور میشیم. اجرام بزرگ آسمانی چنان در تار و پود فضا خمیدگی و انحناها و حتی میتونیم بگیم که جویبارهایی به وجود میان، جویبارهای ثقلی البته، که هر ذره دیگری، هر ماده دیگری اگر که در کنار این قرار بگیره در اون مسیر قرار خواهد گرفت. بنابراین ما تعبیری تازه از نیروی ثقل یا گرانش پیدا کردیم. نیروی گرانش که ضعیفترین
نیروی طبیعت و در این حال مهمترین نیروی طبیعت در عالم هست. برای نخستین بار بود که بشر متوجه میشد که خارج از کهکشان ما عالم دیگری هم وجود داره، کهکشان‌های دیگری هم وجود دارن. و از همه مهمتر اینشتین که فکر میکرد عالم ما حالت سکون و ایستایی داره، با دریافت‌هایی که ادوین هابل از داده‌های 50 کهکشان انجام داده بود متوجه شد که در واقع هم کهکشان‌های خارج از کهکشان ما وجود دارن، همین کهکشان‌ها دارن از همدیگه با سرعت قابل توجهی دور میشن. بنابراین اگر عالم ما در حال انبساط، در حال بزرگ شدن و گسترشه، ما اگر در زمان به عقب پیش بریم به این معناست که باید عالم ما کوچکتر و کوچکتر بشه و نهایتاً اونطوری که کشیش ریاضیدان و کیهانشناس بلژیکی لوماتر بیانش کرد، باید عالم از یک هسته اولیه آغاز شده باشه. اجازه بدید که از اتاق فرمان آقای مهندس امیر شهرتی بخواهم که اولین کلیپ رو برای شما به نمایش بگذارن، در حدود چند دقیقه بیشتر نیست، از مجموعه ویدیو کلیپ های دمی با فیزیک که همونطور که در پایین صفحه مراجعه میتونید ببینید، میتونید به پیوند یا لینک فیسبوک ما مراجعه کنید و مجموعه این دمی با فیزیک که به فارسی زیرنویس شده رو ملاحظه بکنید. من از همینجا تشکر میکنم برای تیم ترجمه و برگردان مهبانگ، جوانهایی که بدون هیچ نوع چشم داشتید لطف کردن و این ویدیوها رو به زیرنویس فارسی در آوردن تا مورد توجه شما قرار بگیره. من از آقای مهندس امیر شهرتی خواهش میکنم که کلیپ اول رو و بعد هم با فاصله کوتاهی کلیپ دوم رو مشاهده بکنید. Informally means everything there is. Mountains and oceans and the moon and hot nuclear balls of hydrogen. And a whole lot more. But if the universe is everything, does that mean it includes the things that we don't know exist? Or even the things that we believe exist but haven't yet seen or observed? For example, is the future a part of the universe? In physics, we usually distinguish between these two notions of universe as 1. The observable universe, which is everything whose existence we've thus far been able to confirm or observe, or could in principle observe if we pointed our telescopes at it, and 2. The universe with a capital U, or the whole universe, which is everything that exists, has existed, or will exist anytime, anywhere, regardless of whether or not we're aware of it yet, or ever will be. Of course, the main reason for this distinction is so that we can talk scientifically about parts of the universe we haven't yet been able to observe. And the two biggest reasons we might not have been able to observe a piece of the universe yet are either it's in the future, or it's so far away that light from it hasn't had time to reach us. Yet. To explain, as far as we know, the universe had a beginning and is now around 13.8 billion years old. Light takes time to travel through space, so anywhere too far away from us just isn't visible yet, in the same way that thunder from a distant lightning strike isn't audible until you wait long enough. If you were blind, the thunder would be the first sign you have of the storm's existence, though once you hear it, you can infer that the storm must have existed all along. So within the observable universe, what do we know exists? Pretty much just three things: space-time, particles, and the physical laws that describe how space-time and those particles interact to give rise to gravity and matter and forces and everything else. It's open for debate whether or not mathematics is a part of the universe or if it exists outside the universe in some sort of mathematical heavens. But if you think that mathematics exists, and if the universe is everything that exists, then, well, I'll leave that up to you. There's one other thing, though. You may have heard of parallel universes, or multiverses, an idea proposed by researchers or sci-fi fanatics that perhaps what we think of as the universe is actually just a small piece of a larger thing which is really everything there is. But that's another verse of the story.
پس ما متوجه شدیم که اگر که ما از این گسترش و انبساط عالم فیلمی تهیه کرده بودیم و این فیلم رو اگر که برمیگردونیم، در واقع ما برمیگشتیم به زمانی که عالم کوچکتر و کوچکتر بوده و اونطوری که لوماچ از اون یاد کرده باید به یک هسته اولیه برسیم یا اتم اولیه‌ای برسیم که ظاهراً همه عالم از اونجا آغاز شده. خود اینشتین شاید جزء اولین کسانی بود که بعد از کشفیات ادوین هابل معترف شد آنچنان که باید هر دانشمند صادقی بشه که اشتباه کرده و او این کار خود رو بزرگترین اشتباه علمی زندگی خودش نامید، برای اینکه او تصورش این بود بر اساس داده هایی که در اون زمان وجود داشت که عالم باید ساکن و مانا و ایستا باشه. اما به محض اینکه این کشفیات جدید انجام شد، خود او از آن داشت که عالم دینامیکه، پویایی داره، در حال گسترش و انبساطه و لوماچ همونطور که گفتم این کیهانشناس و ریاضیدان بلژیکی بعدها عنوان کرد که به این ترتیب اگر که ما فیلم عالم رو در زمان به عقب ببریم به این معناست که عالم کوچکتر و کوچکتر بوده و یک هسته آغازین داشته. البته میدونیم که بعدها متوجه شدیم که در شرایط آغازین نه اتمی وجود داشته و نه هسته اتمی. آنچه که وجود داشته در واقع فقط گرانش یا ثقل بوده، همون چیزی که برای نخستین بار نیوتن اون رو در یک قالب ریاضی بیان کرد، فرمول بندی ریاضی از اون ارائه کرد و نهایتاً اینشتین در واقع یک دیدگاه جدیدی رو در مورد این نظریه عنوان کرد. پس ثقل یا گرانش بسیار بسیار با اهمیت در این مسئله. ویدیو کلیپ دوم ما در ارتباط با تعریف کوتاهی است که از ثقل یا گرانش به زبان دمیوا فیزیک یا این انیمیشن هایی که جنبه آموزشی داره برای شما خواهد بود. از اتاق فرمان خواهش میکنم که کلیپ دوم رو که در ارتباط با تعریف ثقل و یا گرانش هست و اهمیت اون در عالم برای شما به نمایش بدن. با سپاس مجدد از آقای مهندس امیر شهرتی. We're all familiar with gravity as the reason objects fall, but there's much, much more to gravity than that. Gravity is a long-range attractive force between all objects with mass. It's what keeps us from falling off the Earth, it's what keeps the Earth in orbit around the Sun, and it's what caused the Sun itself to form 4.5 billion years ago. It's amazing to think that every massive object attracts every other in the universe. That means that your dog, the Earth, and a black hole in the Andromeda Galaxy 2.5 million light-years away are all gravitationally attracted to you, and you to them. In the 17th century, Isaac Newton discovered that the strength of the gravitational force decreases by the square of the distance between two objects. So if you're twice as far away, gravity is only 1/4 as strong. He also discovered that the strength of gravity is proportional to the mass of the objects in question. The more massive an object, the stronger the gravitational force. That's why we can all feel the Earth pulling on us, but don't really notice the pull of the moon. It's smaller and farther away. The moon's gravity is strong enough to cause the tides, though. And when I said earlier that gravity is an attraction between objects with mass, I lied. I meant objects with energy. Because in addition to massive objects, gravity also attracts light and other massless but energetic particles, so that a photon of light can be bent slightly passing the sun, or trapped completely by a black hole. Now do you understand the gravity of the situation? خب با هم دیدیم که آنچه که در مورد این نیروی بنیادین طبیعت، همونطور که گفتم ضعیفترین نیروی طبیعت و همینطور با اهمیتترین نیروی طبیعت چه برداشت‌هایی در طول تاریخ بوده. ما همچنان برداشت کاملی از این نیروی بنیادین نداریم.
هنوز به دنبال اون نظریه نهایی میگردیم که بتونه تفسیر کاملتری از این نیرو در عالم برای ما بده. اما اون چیزی که میدونیم این هست که در آغاز اون چیزی که امروز ما به اون به غلط در واقع میگیم مهبانگ یا بیگ بنگ، انفجار انرژی بوده که به علت وجود نیروی گرانش، نیروی صفر در خلأ کوانتومی به وجود اومده و عالم رو به وجود بود. پیشتر از این در مورد این مسئله صحبت کردیم که آیا این عالم تنها عالمه؟ آیا این عالم که ما درش قرار گرفتیم شروع یک چرخه جدید در عالمی است که هم ازلی است و هم ابدی است، یا یکی از میلیاردها میلیارد عالم دیگری است که در زمان آفرینش به وجود آمده، یا عالمی است که یکی از عالم‌هایی که تقریباً میتونه به تعداد بی‌نهایت وجود داشته باشه شرایط مناسبی رو داشته با قوانین فیزیکی و ثابت‌های طبیعی که بتونه نهایتاً حیات رو در روی این کره خاکی به وجود بیاره. معمولاً مفاهیم بسیار اشتباهی در مورد این انفجار بزرگ یا مهبانگ یا بیگ بنگ وجود داره. تلاش ما در برنامه‌های آتی این خواهد بود که بتونیم این مفاهیم غلط رو تا جایی که مهم هست توضیحات صحیح‌تری ازش بدیم. اما نکته مهم اینه که اصلاً عالم ما به چه معنی است؟ این انفجار بزرگ در کجا رخ داده؟ چرا باید این گونه باشه؟ در کلیپ بعدی که مشاهده خواهیم کرد پاسخی تلاش خواهیم کرد که به همین پرسش بود. عالم قابل مشاهده در مقابل عالم واقعی. عالم قابل مشاهده با اینکه بسیار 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 وسیع هست اما همچنان محدوده. آیا برای اون مرز و کرانه‌ای وجود داره؟ استیون هاکینگ نشون داده که در عالم ما کرانه‌ای وجود نداره. اینکه آیا تئوری او درست هست یا نه هنوز ما به طور قطع نمیتونیم در موردش پاسخ بدیم. در واقع هنوز به طور کامل ما نمیدونیم که در این نقطه آغازین چه اتفاقی رخ داده. یکی از زیبایی‌های علم در همین است، اعترافش به ندانسته ها. برعکس روش‌های فکری غیر علمی و یا حتی ضد علمی که همه چیزدانی و کاملدانی درش وجود داره، در علم یکی از زیبایی‌هاش این هست که علم پویاست، ناقصه و در عین حال خودش این قدرت و توانایی خودش رو داره که اصلاح بکنه. در کلیپ سومی که با هم دیگه خواهیم دید میپردازیم به همین تعریف ما از عالم. ببینیم که عالم قابل مشاهده چه تفاوتی با عالمی که ممکنه وجود داشته باشه و یا بعضی اوقات از اون به عنوان عالم هستی نام میبریم یاد کنیم. اجازه بدید که باز هم از اتاق فرمان آقای مهندس شهرتی بخوام که کلیپ شماره 3 رو برای شما به نمایش بگذارم. Universe. How big is it? Does it have a center? Does it have an edge? Is it getting bigger? And if so, why? Well, we know that there are two different meanings for universe. First, the observable universe is everything that we've been able to see or observe thus far. And second, the universe, or the whole universe, means everything that exists or has existed or will exist. More specifically, the observable universe is the region of space visible to us from Earth.
And since the universe is only about 13.8 billion years old, and light takes time to travel through space, then regardless of what direction we look, we see light that's been traveling at most 13.8 billion years. So it's logical to think that the observable universe must then be 2 times 13.77 equals 27.5 billion light years across. But it's not. That's because over time, space has been expanding, so the distant objects that gave off that light 13.8 billion years ago have since moved even farther away from us. Today, those distant objects are a bit more than 46 billion light years away. Multiply times 2 and you get 93 billion light years, the diameter of the observable universe. To give you a sense of scale, the size of the Earth within the observable universe is roughly equivalent to the size of a virus within the solar system. Although that doesn't help much because we can't really appreciate the incomprehensible smallness of a virus nor the bewildering bigness of our solar system either. So let's just say that the observable universe is stupendously big. But the whole universe, as far as we can tell, is a lot bigger. Space is most likely infinite, or at least it doesn't have an edge, though the difference between those is another story unto itself. Now, what about the center of the universe? Well, the observable universe has a center. Us. We're at the center of the observable universe because the observable universe is just the region of space visible from Earth. And kind of like how the view from a very tall tower is a circle centered on the tower, the piece of space we can see from here is naturally centered here. In fact, if you want to be more precise, each one of us is the center of our own observable universe. But that doesn't mean we're at the center of the whole universe, just like the tower isn't the center of the world. It's the center of the piece of the world that it can see, up to the horizon. But just because you can't see beyond the horizon doesn't mean there's nothing there. And so it is with the observable universe. Looking up at the sky, we see light that's at most 13.8 billion years old and coming from stuff that's now 46 billion light years away. Anything farther is beyond the horizon. But each second, we see new, even older light coming from slightly farther away, 3 light seconds farther to be precise. And so our view of the cosmos is literally getting bigger all the time. All we have to do is wait and watch as the universe ages and light from more distant places has the time to get to us. So here we are, sitting at the center of our observable piece of the whole universe. How big is the universe? Well, the observable universe is currently 93 billion light years across. The whole universe is probably infinite. Does the universe have an edge? The observable universe does. It's 46 billion light years away in any direction. And the whole universe has a temporal edge, or what we call a beginning, but almost certainly not a spatial one. Does the universe have a center? Again, the observable universe does. The universe as a whole? Almost certainly not. And is the universe getting bigger? Yes, space is expanding, which makes both the observable universe and the whole universe bigger. Plus, over time, we see older and older light coming from farther and farther away. So our observable universe gets bigger that way, too. And that, in a nutshell, is our view from the tower. You are the center of the universe. And so am I. And so is everyone else. And so is no one. خیلی خوب. عالم ما از یک نقطه به نام مهبانگ که در اون فشار دما بی نهایت بوده، چگالی بی نهایت بوده، آغاز شده و بعد از اون انفجار بزرگ انرژی که در اثر ناپایداری که در اون خلأ کوانتومی به وجود آمده رو به گسترش گذاشته و در عرض نزدیک به 14 میلیارد سال گذشته با گذر از فازها و تحولات متفاوتی که داشته در اون 8 دوره بزرگ تغییرات عالم رسیدیم به اون چیزی که امروز ما داریم مشاهده می‌کنیم. عالمی که متوجه شدیم امروز انبساطش، گسترشش نه تنها آهنگش کاهش پیدا نکرده بلکه رو به گسترش هم گذاشته. ما آهنگ شتاب این گسترش رو اندازه گرفتیم و متوجه شدیم که این شتاب در حال افزایش. برای اینکه مثالی بزنم براتون مشخص بشه، شما وقتی که سنگی رو به بالا پرتاب میکنید، توپی رو به هوا میفرستید، انتظار شما این هست که هر چقدر که اون سنگ یا توپ بالاتر و بالاتر میره، بعد از مدتی سرعتش کاسته بشه
حتی در یک لحظه متوقف بشه و به سمت شما بازگرده. در واقع دانشمندان و فیزیکدانان تا 2 دهه پیش بر این باور بودند که آهنگ انبساط عالم سرانجام کند خواهد شد و حتی متوقف. اما مشاهدات جدید نشون میده که آهنگ انبساط عالم از 4 میلیارد سال پیش، از 4000 میلیون سال پیش به این طرف نه تنها کند نشده بلکه رو به فزونی گذاشته. برای اینکه باز تصوری به شما بدم، این حالت شبیه به این هست که شما اون توپی رو که به هوا فرستادید ببینید که در مقطعی از سفر خودش به سمت بالا به یک باره سرعتش داشته کمتر و کمتر می شده، اما ناگهان از نقطه‌ای به بعد، از زمانی به بعد، این سرعت بالا رفتن نه تنها کاهش پیدا نکرده بلکه افزایش هم پیدا کرده. این یکی از مرموزترین مسائلی است که داره در طبیعت اتفاق میفته و اگر کسی بتونه این مسئله رو حل بکنه توانسته است به یکی از پررمز و رازترین اسرار طبیعت پی ببره و شاید هم ما بتونیم سرنوشت عالم رو بیش از پیش بهش واقف بشیم. بنابراین عالم ما از نقطه آغازین تا به امروز دوره‌های تحول گوناگونی رو طی کرده و امروز به جایی داره میره که نهایتاً به علت فرار بیشتر کهکشان‌ها از همدیگه تاریکتر و تاریکتر میشه. جالب است که بدونید در همین هفته پیش این نظریه تایید شد که عالم ما نسبت فرض کنید به 5 میلیارد سال پیش تاریکتر شده. این تاریکی به 2 دلیل عمده است. یکی به علت انبساط عالم، گسترش کیهان، و دیگری به علت این است که در واقع میزان زاد و ولد ستارگان، میزان تولید ستارگان در کهکشان ها کمتر از میزان مرگ و میر ستارگان در کهکشان هاست. این مطالعه، این نتیجه بر روی طیف سنجی نور ستارگان بیش از 200,000 کهکشان به دست آمده. کهکشان ها عالم ما رو تشکیل دادن. در هر کهکشان به طور متوسط 200,000 میلیون 200 میلیارد ستاره وجود داره و احتمالاً در همین حدود هم کهکشان در عالم قابل مشاهده ما قرار داره. چیزی در حدود 200 میلیارد کهکشان. تصورش کمی سخته. آیا همه اینها واقعا فقط از یک نقطه آغازین با چگالی و حرارت و فشار بی‌نهایت آغاز شدن؟ پرسش بزرگ اینه: قوانین فیزیک که همان قوانین طبیعت قراره باشه آیا از اول وجود داشتن یا این قوانین فیزیک در طی مسیر تحول عالم تغییر پیدا کردن؟ آنچه که امروز ما در مورد عالم می‌دونیم این است که قوانین طبیعت و ثابت‌های بنیادین طبیعت در طول تاریخ عالم تغییر ناپذیر بودند. آیا قوانین همراه با عالم متولد شده و یا اینکه قوانین این عالم را به وجود آورده؟ مسئله است که بسیار پیچیده است و هنوز پاسخ روشنی نداریم براش. بسیاری از فیزیکدانان بر این باورند که قوانین فیزیک برآمده از پیدایش عالم هستند و بعضی دیگر بر این اعتقادند که قوانین فیزیک، قوانین طبیعت منجر به پیدایش این عالم شدند. مسئله مهم این هست که من خیلی تاکید میخوام بکنم: تفاوت بسیار زیادی است بین یک عالم منظم و یک عالم
قانونمند. اشتباهی که بسیاری از کسانی که حداقل به مسائل هستی و به مسائل کیهان فکر میکنن این هست که این دوتا رو یکی میگیرن. به هیچ وجه قانونمندی با منظم و نظم داشتن عالم یکی نیست. از قضا عالم ما در حرکت به سوی بی‌نظمی است. عالم از یک حالت با انرژی بسیار زیاد و آنتروپی که سنجی است برای بی‌نظمی عالم به سمت انرژی های کم و پایین آنچنان که الان هست و در عوض به سمت بی‌نظمی های بیشتر رفت. ما در این مورد در هفته های آینده بیشتر با هم گفتگو خواهیم کرد. اما مهم این است که بدونیم آیا عالم ما قانونمند هست؟ قطعاً اینطوره. عالم و طبیعت بدون هیچ نوع خدشه‌ای از قوانین خودش داره به مسیر تحول و دگرگونش خودش ادامه میده. آیا در عالم نظمی وجود داره؟ نظم کلی و جهانی وجود نداره. اگر هم شما نظمی رو میبینید، این نظم‌ها به صورت موضعی است که بر اساس فرایندهای تصادفی که در واقع تابع قوانین احتمالات هستند داره به جلو میره. متاسفانه یکی از اشتباهات فاحشی که در این مسئله میشه این هست که چون در نظام‌های بشری و اجتماعی قانونمند بودن با منظم بودن یکیست، فکر میکنن در نظام طبیعت اگر که ما بگیم طبیعت بی‌نظمه، بی‌نظمی رو مترادف با بیقانونی میدونن. عالم بسیار قانونمنده و بسیار نامنظم و بی‌نظمی در عالم رو به گسترشه و بیشتر و بیشتر هم خواهد شد مطابق قوانین موجود در طبیعت. آیا عالم هدفمند یا هدفمند نیست؟ اون مقوله دیگری است. در کلیپ بعدی که به شما نشون خواهیم داد ما در مورد هدفمند بودن عالم از زبان نیل دگراس تایسون خواهیم شنید. من از اتاق فرمان آقای مهندس شهرتی خواهم خواست که کلیپ آخر رو در مورد هدفمندی عالم و آیا اصلا چنین هدفمندی در عالم وجود داره رو برای شما به نمایش خواهیم گذاشت. خواهش میکنم که با ما باشید و کلیپ بعدی رو در این زمینه با هم مشاهده کنیم. Scientists tell us that the universe is expanding, but does that mean we expand with it? I mean, if so, wouldn't no one notice because everything would scale up at the same relative size and it would seem like nothing had changed? Well, the truth is, the universe isn't expanding. Space is. Of course, everything else in the universe is in space, and ignoring the influence of any other forces, when the space between things expands, those things will appear to be carried farther apart. But there are other forces in the universe, and their strengths aren't directly affected when space expands. For example, gravity and electromagnetism are able to hold atoms and solar systems together because these forces are too strong for the slow expansion of space to overcome. Think of it like this. If you and your cat are standing on a piece of ground that starts to stretch horizontally between you, the ground will pull you and your cat away from each other. But if the leash is strong enough, in particular if it's stronger than the friction force between your feet and the ground, it'll hold you and your cat together as space expands beneath you. In the real universe, it's the strength of the electromagnetic force that determines the effective sizes of particles, atoms, and molecules, so that even if the space they're in expands, the molecules don't. Electromagnetism is basically the leash that holds atoms and molecules together, and gravity is the leash that holds solar systems and galaxies together. Only over super long distances is gravity's attraction weak enough and the cumulative expansion of all that space big enough to cause galaxies and galactic clusters to actually grow more distant from one another over time.
We know this because the light from distant galaxies gets redshifted as it's stretched by the expansion of the space it's traveling through. Gravity certainly still pulls distant objects towards each other, but space expands faster. Basically, the cat is off the leash. Physicists tell us that the universe is expanding. دوستان من شما عذر میخوام. کلیپ بعدی که مشاهده خواهیم کرد در مورد هدفمندی عالم خواهد بود. کلیپ قبلی که مشاهده کردید در واقع اشتباه از من بود. کلیپ قبلی در مورد این بود که آیا وقتی که در مورد انبساط عالم داریم صحبت میکنیم همه چیز در عالم منبسط میشه، همه چیز در حال گسترشه، که در کلیپ قبلی پاسخی به این پرسش داده شد که در واقع جوابش هم منفی بود. به علت وجود نیروهای بنیادین دیگر در طبیعت، این گسترش و انبساط رو ما فقط در میان کهکشان ها می‌بینیم. عملاً در فضای درون کهکشان ها، در درون منظومه ما، در درون هسته های اتم، در مورد اتم ها، در مورد ما انسان ها و زمین ما، این انبساط و گسترش عالم به وقوع نمی‌پیوندد. اما اجازه بدید که برگردیم به مسئله هدفمندی عالم، پیدایش عالم، از زبان نیل دگراس تایسون. از آقای مهندس شهرتی میخوام که کلیپ پنجم ما امروز رو که آخرین کلیپ ما هست برای برنامه امروز رو به نمایش بگذارم. Does the universe have a purpose? I'm not sure, but anyone who expresses a more definitive response to the question is claiming access to knowledge not based in empirical foundations. This remarkably persistent way of thinking, common to most religions and some branches of philosophy, has failed badly in past efforts to understand and thereby predict the operations of the universe and our place within it. To assert that the universe has a purpose implies a desired outcome. But who would do the desiring? And what would a desired outcome be? That carbon-based life is inevitable? Or that sentient primates are life's neurological pinnacle? Of course, humans were not around to ask these questions for 99.9999% of cosmic history. So if the purpose of the universe was to create humans, then the cosmos was embarrassingly inefficient about it. And if a further purpose of the universe was to create a fertile cradle for life, then our cosmic environment has got an odd way of showing it. Life on Earth during more than 3.5 billion years of existence has been persistently assaulted by natural sources of mayhem, death, and destruction. Ecological devastation exacted by volcanoes, climate change, earthquakes, tsunamis, storms, and especially killer asteroids have left extinct 99.9% of all species that have ever lived here. How about human life itself? If you're religious, you might declare that the purpose of life is to serve God. But if you're one of the 100 billion bacteria living and working in a single centimeter of your lower intestine, you might instead say that the purpose of human life is to provide you with a dark but idyllic anaerobic habitat of fecal matter. So, in the absence of human hubris, the universe looks more and more random. Whenever events that are purported to occur in our best interest are as numerous as other events that would just as soon kill us, then intent is hard, if not impossible, to assert. So, while I cannot claim to know for sure whether or not the universe has a purpose, the case against it is strong and visible to anyone who sees the universe as it is, rather than as they wish it to be. I'm Neil deGrasse Tyson. I was asked by the Templeton Foundation to respond to a question. Does the universe have a purpose? Does the universe have a purpose? بنابراین پرسش بزرگ این است: آیا هدفی برای عالم وجود داره؟ پرسشی است که بسیاری از فیلسوفان و دانشمندان بعد از اون فکر کردن. زمانی بود که این پرسش کاملا در قالب
حوزه های فلسفی و دینی بود، اما امروزه این یکی از پرسش های چالش برانگیز در علم، به خصوص در کیهان شناسی. ما همچنان نادانسته های زیادی در مورد عالم داریم، به خصوص آنچه که در ابتدای این آغاز وجود داشته. همونطور که در برنامه‌های پیشین گفتم، ما تقریباً از کسر بسیار بسیار کوچکی پس از این انفجار بزرگ کما بیش میدونیم که برای عالم چه اتفاقاتی افتاده، چه تحولاتی براش روی داده و چگونه به جایی رسیده که امروز رسیده. عالم با فیزیک آغاز کرده و وقتی که اولین اتم ها و مولکول ها به وجود آمدن، از اونجا شیمی آغاز شده. وقتی که مولکول های عالی به وجود آمدن، مولکول های پیچیده تری به وجود آمدن و اولین نشانه های حیات دیده شد، ما گذاری از زیست شیمی به زیست شناسی داشتیم. و وقتی که موجودات پیشرفته هوشمندی چون انسان بر روی زمین به وجود آمدن، ما با مشکلات جامعه بشری مواجه شدیم. جامعه شناسی و روانشناسی. ما گذری داشتیم از سیستم های بسیار ساده، از انرژی، تک ذرات، اتم ها و مولکول ها، به سیستم های بسیار پیچیده‌ای که انسان ها احتمالاً سرآمدش هستند. مسیری که در آینده ما با شما طی خواهیم کرد به همراه دوست گرامی دکتر امیر کلینی و دیگر مهمانان برنامه مهبانگ و تاریخ بزرگ، پرسش هایی است که در این زمینه مطرح خواهد شد و پاسخ هایی که تا به حال میدونیم. یادمون باشه که ما در این مسیر بیشتر میخواهیم در ذهن شما پرسش ایجاد کنیم تا پاسخ. چیزی که بیش از هر چیزی در فرهنگ ما بهش احتیاج هست، فرهنگ پرسشگری است. پرسش‌های درست پاسخ‌های درست رو می‌طلبه. باید یاد بگیریم که همه چیز رو و همه کس رو میشه به چالش گرفت. کاری که ما در علم انجام میدیم. در علم هیچ چیز و هیچ کس مقدس نیست. حرف آخر رو در واقع داده‌های در طبیعت می‌زنن. هر چیزی که شما بگویید نهایتاً باید با طبیعت همخوانی داشته باشه. در علم بزرگترین مرجع تصمیم گیری اجماع علمی دانشمندان. این مهم نیست که شما چقدر دانشمند بزرگی هستید. شما نمیتونید در علم حرف آخر رو بزنید. زیبایی علم در همین تصوری که ما از کیهان داشتیم، به اون گونه که در دوره باستان میاندیشیدن که زمین در مرکز عالم هست و 7 گنبد، 7 آسمان بالای سر داره، تا به امروز مسیر در تاریخ بشری مسیر نسبتاً طولانی بوده. گرچه در تاریخ کیهان حتی به ثانیه‌ای هم نمیرسه. ما به تازگی فهمیدیم که در کجای این عالم بزرگ قرار گرفتیم. یکی از زیباترین حرف‌هایی که اینشتین زده این هست که با تمام این پیچیدگی‌هایی که در مورد عالم می‌بینیم، با تمام این بزرگی که در مورد عالم می‌بینیم، پرسش‌های بزرگی که هنوز پاسخی براشون نداریم، اما ما انسان‌ها توانستیم که بسیاری از این مسائل رو بفهمیم. پرسش بزرگ اینه: چرا ما قادر به درک این مسائل هستیم؟ به قول اینشتین، غیر قابل فهم ترین چیز در مورد عالم
این هست که قابل فهم. حکایت ما انسان‌ها و عالم شبیه کرمی میمونه که در دهان یک ماهی کوچک در آکواریومی در زیرزمین ساختمانی که هیچ نوری به غیر از یک روزنه کوچکی که در یکی از دیوارهای این ساختمان قرار داره ارتباطی با جهان خارج نداره. قرار هست این کرم بفهمه که در روی سطح زمین چه اتفاقاتی میگذره، ببینه در جامعه بشری مسائل به چه ترتیب داره حل و فصل میشه و راهش چیه؟ اون نوری که هر از زمانی که ماهی دهانش رو باز میکنه و این نور به کرم میرسه و قرار هست با بررسی اون نور بفهمه که روی زمین چه خبر. واقعیت این است که نسبت ما به عالم بسیار بسیار بدتر از نسبت اون کرم به روی زمینه. اما زیبایی کار در همینه که ما انسان‌ها این توانایی رو داشتیم که زبان طبیعت، که زبان ریاضی باشه رو بفهمیمش یا کشفش کنیم، یا آیا ریاضیات بخشی از طبیعت بوده یا ساخته ذهن ما. پرسش بزرگی است که در کلیپ دوم هم یا اول دیدیم. اون رو میگذاریم برای زمان دیگر و گفتگوی دیگری. اما تا به اینجا ما متوجه شدیم که عالم ما قانونمند، هدفمند احتمالاً نیست، منظم قطعاً نیست. جهان به سمت بی‌نظمی میره بر اساس قوانین طبیعت. آیا قوانین طبیعت با عالم پیدا شدن یا قوانین طبیعت عالم را به وجود آوردن؟ پاسخش رو نمیدونیم. عالم در دوره‌ای قرار گرفته که با شتاب بیش از پیشی به سمت بزرگی و گسترش میره. پرسش‌های از این نوع پرسش‌هایی است که همچنان در علم بی پاسخه. اما زیبایی علم این هست که اعتراف میکنه به آنچه که نمیدونه. ما میگیم که چه نمیدونیم. تا هفته آینده که با آقای دکتر امیر کلینی برنامه رو ادامه خواهیم داد، بهترین ها رو برای شما آرزو میکنم. فراموش نکنید که به وبسایت ما و یا به برگه فیسبوک ما سر بزنید، چه صفحه مهبانگ چه تاریخ بزرگ، تا بتونید از آرشیو مطالب و مقالاتی که به کمک دوستان و پژوهشگران در اونجا جمع آوری شده سطح آگاهی های خودتون رو ارتقا بدید و خودمون با آرزوی بهترین ها تا یک شنبه هفته آینده.